سلام دوستان، خوش اومدید به یک ویدیوی آموزشی دیگه. در این بخش میخوایم به یکی از مجموعه نرم افزارهای آفیس به نرم افزار ورد اشاره کنیم. شاید بستگی به کارمون داره که ما بخوایم یک جدول رو ترسیم کنیم و در اون بخش حالا به مشکلی بخوریم و نخواهیم این خطوط نمایان بشه. حالا راه چاره اینجا چیه؟ کل جدول رو ما از این بخش که گوشه سمت چپ هست کلا انتخاب میکنیم و میایم به این بخش بوردرز، دقت کنید، بوردر باتم، و میایم و در این بخش به قسمت نو بوردر کلیک میکنیم و در این بخش کل بوردر برای ما از بین میره و راحت میتونیم حالا کارمون رو انجام بدیم. مثال انتخاب کنم، حالا فارسی میخوایم تایپ کنیم. اول از همه بهتره که نمایان باشه تا اینا رو ما تایپ کنیم. برای مثال انار، سیب، گلابی. و به نظر من بهتر اینه که اول بخوایم اینا رو تایپ کنیم و بعدش حذف کنیم. حالا عین آموزش قبلی انتخاب میکنیم و در قسمت دیزاین، بوردرز و نو بوردر دقت کنید، دیگه هیچ خطوطی نمیمونه و مشکل ما حل میشه. تا آموزش های دیگه، خدا نگهدار.